أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم اللهم صل صل على على محمد محمد وآل محمد. وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. خوب ہستی ہمیں شما دوستان و عزیزان. بله آقا محفوظ هستی؟ من خوب هستم، ممنون. شب همه شما دوستان بخیر. شب شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما هم سلامت باشید. خوب سلامت باشید. خوب عرشی زهرا، سلام، شما خوب هستی؟ و علیکم السلام. عرشی حسین، سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم، ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم، متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوبم. خانواده شما چه خبر؟ هم خوب هستند. شما بفرمایید امروز شما چه بیان میکنید؟ من امروز درباره قرآن مجید بیان میکنم. بفرمایید. میخواهم امروز درباره قرآن مجید یا صحبت کنم. بله بفرمایید. گفتگو کنم. بله بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. قرآن کتابی است که خداوند برای هدایت انسانها فرستاده است. فرستاده است. دستورهای دین اسلام در قرآن آمده است. قرآن راه سعادت را به انسان نشان می‌دهد. قرآن به ما درس کاری می‌دهد. درس درستکاری. درست کاری می‌دهد. خدا در قرآن به ما دستور می‌دهد که همه با هم دوست و مهربون باشیم. پیامبر اسلام حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بهترین شما کسی است که قرآن را بیاموزد و به دیگران آموزش دهد. تمام. یہ تیسری یا چوتھی بک میں سے دیکھ کے پڑھ رہی ہیں کیا؟ بلے خیر و احسن. قرآن یک بلے برنامه زندگی مارا بیان میکند و بیان میکند ما چطور باید زندگی کنیم، بله، و چطور به راه سعادت را بپیماییم، بله، پیش برویم. متوجه شدی دوستان؟ بله بفرمایید. فاطمه جعفری، سلام، شما خوب هستی؟ علیکم السلام من خوب هستم. شما خوبی؟ من هم خوب هستم، متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله خانواده خوبم. خانواده شما چه خبر است؟ آنها هم خوب هستند. شما این فاطمه جعفری چه بیان میکنی امشب؟ آقا من امروز میخواهم که شهر من درباره شهر خودم صحبت کنم. درباره شهر خودم صحبت کنم. بفرمایید. سلام آقا. سلام دوستان و عزیزان. اسم من فاطمه است و اسم پدرم محمد افضل است و مادرم پروین است. پدرم روحانی است و مادرم خانه‌دار است. پدرم از دنیا است. من اهل پاکستان هستم و در لاهور زندگی میکنم. ببخشید و در ساهیوال زندگی میکنم و در کراچی متولد شدم. من 2 تا برادر و 3 تا خواهر دارم. اسم شهر من ساهیوال است. اسم شهر من ساهیوال است در پاکستان. بفرمایید. آواز آتی ہے؟ بله بله بفرمایید بفرمایید. اسم شهر من ساهیوال است در ساهیوال در پاکستان قدیم و زیباترین شهر است. برفی اینجا شیرینه و برفی اینجا بسیار مشهور است. وقتی که مردم لاهور و کراچی اینجا آمدن اینجا برفی و شیرین اینجا می آین. وقتی که مردم لاهور و کراچی اینجا می آیند حتما برفی و شیرین می خورند. در ساهیوال بسیار پارک وجود دارد. اینجا خریدی پارک بسیار مشهور است
وقتی که مردم عید از این پارک می آیند در این پارک تاب‌های گوناگون و غذاهای گوناگون وجود دارد. در صاحبال بسیار حسینیه دارد اما حوزه علمی ندارد. اگر یہ کیسے بولیں گے آپ دعا کریں کہ دعا یہاں کو پہ دعا میں فرمائے بھلے آپ دعا کریں کہ یہاں پہ مدرسے کی تعمیر بھلے دوستان شما دعا بفرمائید که یک حوزه اینجا تاسیس بشود، یک حوزه علمی اینجا نگاه میکنید تاسیس بشود، تاسیس بفرمایید، تاسیس بشود. بله نگاه کنید چه کسی تو تشریف آوردن. بفرمایید. شما دعا گو هستی که اینجا شما دعا بفرمایید. دوستان دعا کنید که یک حوزه علمیه اینجا هم تاسیس بشود. بله. شما دعا بفرمایید که یک حوزه اینجا تاسیس شود یا تاسیس بله. بله آقا تمام شد. آسان خیلی عالی بود. خب تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. تحسین فاطمه سلام. هر دو تا تحسین فاطمه سلام. خوب هستی شما؟ بله آقا من خوب هستم. شما خوبی؟ خوبم. از این که شما تشریف آوردید خوشحالی. خوش آمدید میگویید. حالتون خوبه؟ خیلی ممنون. سلامت. بله آقا حالم خوب است. شما خوب هستی؟ منم خوب هستم. ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آقا آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما داشتی چه کار میکردی؟ من داشتم غذا میپختم. برای بابا چه میگفتی؟ آقا من مرغ میپختم. مرغ میپختی؟ بابا تحسین فاطمه دیگه بزرگ شد، الان میتواند کارهای خانه انجام بده و هم غذا بپزد. خدا انشالله خیرتون بده انشالله. بله خب الان شما میتوانی مرغ درست کنی؟ شما میتوانی بریانی درست کنی؟ نه آقا بریانی نه. بریانی نمیتوانی درست کنی؟ انشالله وقتی بزرگتر میشوید، بله وقتی بزرگتر میشوید انشالله یاد میگیرید انشالله. خب شما بفرمایید آنجا در الهاباد، در کربله، در الهاباد هوا چطور است؟ اینجا هوا خنک است. اونجا هوا چطور است آقا؟ اینجا هوا گرم است. خب شما بفرمایید شما در این روزها کجا مشغول هستید؟ من در این روزها آقا در خونه هستم. کارهای خانه مشغول هستید؟ بله آقا. بعضی وقت آیا یہ کلاس دیگر هم بگیرید، یہ کلاسی بیایید، یہ چیزی دیگر بخوانید، هر چه دوست داشتید بیایید. بعضی وقت ها یہ مثلا خوبه که مشغول علم باشید، خوبه. خب شما الان یعنی فقط خانه مصروف خانه هستید، مشغول کارهای خانه هستید فقط؟ بله. مادرتون خوب هستند؟ بله آقا آنها خوب هستند. خب خب شافعه چطور؟ شافعه خوب است. خوبه؟ چند ماهه شد؟ بله آقا. شافعه یک ماه. چند ماهه شد شافعه؟ 3 ماهه؟ آقا 6 ماهه شد؟ بله آقا. الان شافعه با زانو راه می رود یا با سینه راه می رود؟ آقا با سینه. با سینه راه می رود؟ بابا بله آقا. خیلی خوبه. انشالله که سلامت باشی شما و خانواده شما و هم شافعه انشالله سلامت باشن. خیلی خوب. خوشحال هستیم که شما تشریف آوردید. بله. خب تحسین فاطمه دیگر شما چطور؟ شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. این تحسین فاطمه بله از قبل از شما اینجا درس می‌خواندن و خیلی هم عالی بودن و خیلی هم درس خون بودن و خیلی هم بله درس سر وقت کلاس می اومدن، همیشه کلاس می اومدن.
خیلی درباره کلاس خیلی جدی بودن ایشون. خیلی خوب ماشاء دوستان. الله سلامت باشید خواهر. شما بله. خیلی شما هم بخیر. سلامت باشید. خب بفرمایید تحسین فاطمه شما امشب چه بیان میکنید؟ آقا من میخواهم امشب صحبت کنم با چه کسی میخواهی صحبت کنید؟ با کسی سے بھی کہہ دیں آقا. هر چه کسی دوست دارد با تحسین فاطمه صحبت کند؟ کسی میخواهد با تحسین فاطمه صحبت کند؟ آقا من میخواهم ولی الان مشغول هستم. شما میخواهی ولی الان مشغول هستی؟ بس چه کسی دیگر بس هست؟ اور ایمان زہرا ایمان زهرا صحبت میکنی؟ اہل پاکستان. ایمان زهرا شما صحبت میکنی؟ بله آقا سلام بفرمایید. خواهر. سلام خوب باقی هستی دوستان شما؟ اینها را بنویسید زود. خوب هستی شما؟ بله من خوب هستم. شما خوب هستید؟ بله من هم خوبم. خانواده شما خوبند؟ بله انا خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوبند. شما چه کار میکنی؟ من الان در یک سر کلاس هستم با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنید؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما شام خوردی؟ نه من الان شام نکردم. من انشالله بعد از کلاس شام میخورم. شما الان شام کردی؟ نه من هم شام نخوردم. انشالله بعد از کلاس میخورم. شما چه میخوری بعد از کلاس؟ من بعد از کلاس بریانی میخورم. شما بعد از کلاس چه میخوری؟ من بعد از کلاس انشالله خورش پنیر میخورم. آیا شما خورش پنیر دوست داری؟ نه من دوست ندارم. شما دوست چرا داری؟ دوست داری؟ بله من پنیر خیلی دوست دارم. شما چرا دوست نداری؟ برای اینکه من دوست ندارم. خیلی خوب. چون خوشم نمی شما آید. بله چرا دوست نداری؟ چون خوشم نمی آید. خوشم نمی آید یعنی مجھے پسند نہیں ہے. خوشم بله نمی آید. خوشم بله. نمیاد. شما در غذا چه چیزی بیشتر دوست داری؟ من گستر غذا بله در بفرمایید. غذا بیشتر بیشتر چه چیزی بریانی دوست دوست داری؟ دارم. بیشتر بریانی دوست دارم. شما در غذا بیشتر چی دوست داری؟ من در غذا ماهی دوست دارم. آیا شما با غذا دوغ میخوری؟ همراه با بله من غذا شما همراه با غذا همراه به غذا بله دوغ میخوری به همراه غذا به به همراه همراه غذا غذا دوغ دوغ میخوری؟ میخوری؟ بله شما بیشتر وقت چی غذا دوست داری؟ بله شما بیشتر وقت معمولا شما بیشتر چه غذا میخوری؟ من بیشتر عدس برنج و نان خورم. شما چه میخوری؟ من بیشتر عدس و برنج میخورم. شما در نوشیدنی چه چیزی بیشتر دوست داری؟ من در نوشیدن آب میوه دوست دارم. شما چه دوست داری؟ شما چطور؟ من هم آب خیلی دوست دارم. هنگام آب میوه. بله آب میوه. آب هنگام میوه خوردن جوس. آب میوه. اچھا آب میوه. هنگام خوردن غذا با چه کسی می نشینی در سفره؟ روی سفره، کنار سفره. من معمولا تنها غذا میخورم چون وقتی خانواده غذا خورده بودن من در کلاس نه بودم. وقتی خانواده هم غذا میخورن من در من در کلاس کلاس بودم. هستم. بله. به همه خاطر غذا تنها میخورم. شما تنها چطور؟ غذا میخورم. من همراه خانواده‌ام کنار سفره می کنار سفره نشینم می نشینم و به همراه با و خانواده با همراه میخورم. خانواده‌ام به همراه غذا می خانواده هم خورم. غذا میخورم. شما با کدام دست غذا می خوری؟ من دست راست با غذا دست میخورم. راست غذا میخورم. شما چطور؟ من هم با دست راست غذا می خورم. شما حدود ساعت چند صبحانه و نهار می خوری؟ من حدود ساعت 9 صبح صبحانه میخورم. شما چطور؟ من حدود ساعت 8 صبح صبحانه می خورم و حدود 2 بعد از ظهر نهار می خورم. در حال پختن غذا وقتی شما در حال پختن غذا چه کسی به شما
آواز دینے کو کیا کہتے ہیں؟ صدا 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 بزنت میزنات صدا میزنات میزنت بله من مادرم صدا میزند به من گفت مادرم به من صدا میزند میزند و مادرم به من گفت که ایمان زیرا زود بیا در آشپزخانه با من کمک بکن. کمک کن به من کمک کن. آیا شما در حمام غذا میپزی؟ نه من در آشپزخانه غذا میپزم. شما کجا غذا میپزی؟ من هم در آشپزخانه غذا میپزم. آشپزخانه شما نه خانه شما چند تا آشپزخانه دارد؟ خانه من یک آشپزخانه دارد. خانه شما چند آشپزخانه دارد؟ خانه من هم یک آشپزخانه دارد. خانه شما چند تا اتاق دارد؟ خانه من 2 تا اتاق دارد. وقتی چه کسی از بازار سبزی ها را میخری؟ نه چه کسی از بازار سبزی میخرد؟ سبزی میخرد؟ امو از بازار عمویم از بازار سبزی میخرد. وقتی ایشون سبزی ها را میآورد. وقتی ایشون سبزی ها را میآورد شما چه کار میکنید؟ چه کسی سبزی ها را پاک میکند؟ من پاک میکنم و مادرم خرد میکند. بگید مادرم پاک میکند و من خرد میکنم. بله بله آقا. شما چطور عزیزم؟ من همراه مادرم سبزی میآورم و مادرم پاک میکنم و من میکند. مادرم سبزی ها را پاک میکند و من خرد میکند. بله. خیلی خوب احسن. خیلی عالی بود دوستان اینجا دقت میفرمایید. اینجا دقت کنید. درس چندم؟ درس 17. درس چندم دوستان؟ درس 17. میری انگلی جو ہے یا تو ٹھک گئی ہے یا ٹوٹی ہوئی ہے یا انگلی میں فریکچر ہوا ہے. صبح سے جو ہے وہ سوج گئی ہے. ایک تو ویسے آلریڈی ایسی ہے انگلی جیسے 5 روپے والی موم بتی, اوپر سے ابھی ایسی ہو گئی جیسے کلفی. دیکھو انگوٹھی بھی پھنس گئی ہے. اب صبح ایکسرسائز کرتے ہوئے اتنی زور سے لگی کہ یہ یا تو سوج گئی ہے, یا تو ٹوٹی ہے, یا فریکچر ہوئی ہے, یا ٹھک گئی ہے. بہت تکلیف ہے. آقا پیش دکتر برفت. برو. بله پیش دکتر خود برو. خب متوجه هستید اینجا دقت کنید. بار بار اس لیے ہو جا رہا ہے. خب درس 17 متوجه هستید. درس 17 دقت فرمائید. دیکھیے اس میں آپ نے دیکھے وہ صفت استعمال ہوئی ہے. ساری کیا ہے؟ سب صفت ہے اور یہ اپوزٹ صفت ہے. شیرین کی ترش اپوزٹ ہے. بالا کی پانی, نو کی کوہنے, ارزان کی گران, خیس کی خوش, نرم کی زیب, روشن کی تاریک, باز کی بستے, قشنگ اور زیبا کی اپوزٹ زشت, خوشحال کی ناراحت, فقیر کی ثروت مند, ضعیف کی قوی, شجاع کی ترسو. سمجھ میں آ رہا ہے نہیں؟ یہ سب ظاہر سی بات ہے. صفت تو صفت ہوتی ہے چاہے اچھی ہو چاہے بری ہو. دقت بھی پڑے. درس 17 درس بامن میں درس 17 شیرین آن شیر بله آن سیب شیرین است. یا سیب شیرین است اما لیمو ترش است. شیرین یعنی میٹھا, ترش یعنی کھٹا. ترش یعنی کھٹا. متوجہ سے صاحب بطول انا فاطمہ تشریف آوردن. تو ابا انا فاطمہ کو جا رہا تو عمر کو گزرا. خود ترش یعنی کھٹا. بالا تو نگاہ بھی فرمائید. بالے کبوتر بالائے درخت است. گربه بله نه پایین. بله یا این ماژیک بالا است این ماژیک پایین است. این ماژیک نو است. نہیں این ماژیک نو است این ماژیک کهنه است.
این ماضی مخاطب نو یعنی نو کتاب نیا نو نیا نیا نو یعنی نیا کوہنے یعنی کوہنے کوہنے پرانا پرانا بله این خودکار ارزان است ولی آن خودکار گران است این خودکار ارزان است ولی آن خودکار گران است یہ سب صفتیں سادہ ہیں نا یہ سب صفتیں سادہ ہیں بله آپ انہیں صفتیں تفصیلی یا برتر اور قریب بھی بنا سکتے ہیں این خودکار ارزان تر از این خودکار است این خودکار این خودکار ارزان تر از خودکار است یعنی یہ پین سے مہنگا ہے لیکن این ماجیک گران ترین ماجیک است این ماجیک گران ترین ماجیک است دیکھیں ایک ہوتی ہے سمپل صفت این ماجیک ارزان است اس کا کسی سے کوئی کمپیئر نہیں ہے این ماجیک گران است مہنگی ہے لیکن جب ایک کسی سے کمپیئر ہوتا ہے این ماجیک گران تر از این ماجیک است این ماجیک گران تر از این ماجیک است این ماجیک گران تر از آن ماجیک است اور اگر سب سے مقابلہ ہو این ماجیک گران ترین ماجیک است این ماجیک گران ترین ماجیک است زیر پوش خیس است اما پیراهن خشک است زیر پوش با عرق خیس است اما پیراهن خشک است زیر پوش با عرق خیس است زیر پوش با عرق خیس شد بله پیراهن خشک است این دستمال خشکتر از آن دستمال است این دستمال خشکتر از آن دستمال است نرم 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 زبر نرم یعنی صاف نرم زبر یعنی صاف روشن این اتاق روشن است این اتاق روشن است آن اتاق تاریک است روشن است یعنی یہ اتاق روشن است یعنی اس میں لائٹ ہے روشن ہے لیکن آن اتاق تاریک است یعنی اس کمرے میں اندھیرا ہے پہلے این اتاق روشن تر از آن اتاق است متوجہ شدید دوستان بله آقا پنجره باز است پنجره ولی در بسته است ولی در بسته است خط شما خیلی زیبا است اما خط من خیلی زشت است خب من خوشحال هستم من خوشحال هستم ولی دوستم ناراحت است ناراحت است نوزاد صدای نوزاد میرسد کجاست نوزاد آقا در خانه من در خانه شما نوزاد وجود دارد بله دختر خواهرم چند ماهه است معمولا 2 ماهه است 2 ماهه معمولا نه تقریبا حدود 2 ماهه تقریبا حدود 2 ماهه حدود است 2 ماهه بابا سلامت باشه چرا گریه میکند گرسنه است نه خواهرم لباس را عوض میکند تبدیل میکند لباس هایش را تبدیل میکند لباس های خیس را در میآورد و لباس های خشک را میپوشاند بله من خوشحالتر از دوستم هستم
من خوشحال دوستم ناراحت است. دوستم ناراحت است. بله. آن آقا فقیر است ولی این آقا ثروتمند است. فقیر است. بله. آن آقا ثروتمندتر از شماست. از شماست. بله. متوجه شدید دوستان؟ بله. بله. نشاط فاطمه ثروتمندترین فرد کلاس است. نشاط بله. نشاط فاطمه چون چرا نشاط فاطمه ثروتمندترین فرد خانواده فرد کلاس است؟ چون ایشان غذاهای گوناگون میپسند. بله. من ضعیف هستم ولی شما قوی هستی. متوجه هستی؟ بله. صائم بطول قوی تر از گلناز فاطمه است. ثنا فاطمه خانم قوی ترین فرد کلاس است. متوجه هستی دوستان؟ متوجه شدید دوستان یا نه؟ صدای من میرسد به همین بابا. دیکھیے شام کی کلاس نہ کاٹنے کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ سما کب آئی پتہ ہی نہیں لگا، کیونکہ شام جوائن ہوئی ہوں گی تو پتہ نہیں لگتا ہے. وہ تو ایسے ہو جاتا ہے ایک بار جوائن کرنے کے بعد سما فاطمہ تشریف آورد. بله سما فاطمه شجاعتر از تحسین فاطمه هستند. ولی اما من ترتوترین فرد کلاس هستم. من از سوسک نمی ترسم ولی دوستم از سوسک می ترسد. دو وقتی من ناراحت هستم گریه می کنم. چون من ضعیف ترین فرد کلاس هستم. بله. برادر دوستم بابا است. دوستم بر او می خندد. بله یعنی سمجھ نہیں آیا. دوست برادر دوستم باباست. بابا سادو بابا. بله برادر دوستم باباست و دوستم بر او می خندد. میری دوست اس پہ ہنستی ہے. بله دوستم بر او می خندد. برادر دوستم بابا متوجه هستی صاحب بطول؟ بله آقا. شما بله آقا. بله آقای فیضان متوجه شدید از این چیزها؟ بله. خیلی خوب احسن. دوستان دیکھیں میں نے آپ کو صفت صادر صفت دار ترین کی پریکٹس کرا دی. اس میں ضعیف تر ضعیف ترین، قوی تر قوی ترین. متوجہ شدید دوستان یا نا؟ آگے کیا ہے جو آپ نے بھی بتایا؟ بھلے می ترسد سے آگے کو می ترسد وہ ڈر. بھلے دوستم افسوس می ترسد. دیکھیں لبخند میزانات اور می خندت میں فرق ہے. کیا فرق ہے؟ لبخند کہتے ہیں لبخند زدن یعنی مسکرانا، خندیدن یعنی ہنسنا. بھلے اگر جو مسکرانا ہے اس کا پروناؤنسیشن کرو تو ایک بار.
لبخند میزند، لبخند میزند. بله. لبخند بله آقا. بعضی از دوستان لبخند میزنند ولی دوستم میخندد. بعضی از دوستان میخندد بعضی از میزند دوستان ولی لبخند دوستم میزند میخندد. ولی میخندد. میخندد. بله. متوجه شدید دوستان؟ بله آقا. بله. بله آقا. من میخندم، شما دوستان لبخند میزنید؟ بله. بله آقا. نه من هم میخندم. بله شما هم میخندید. دخترها معمولا لبخند میزنند، دخترها معمولا لبخند میزنند، دخترم معمولا لبخند لبخند میزنند. میزنه. ولی پسرها همیشه میخندند. بله میخندند. بله بله آقا. متوجه هستی؟ بله اب جیسا ہو تو محلہ سر پہ اٹھا دے، یوں کہ تو ذرا دیکھ کے ہنسا کر، میرے دوست کہتے ہیں تو ذرا دیکھ کے ہنسا کر. اچانک سے ہنستا ہے، آس پاس کے لوگ گھبرا جاتے ہیں، اسے ہوا کیا ہو گیا اچانک سے. متوجہ ہستی دوستان؟ بله آقا. بله آقا. بنویسید. خب گل ناز فاطمه شما لبخند میزنی یا معمولا لبخند میزنی یا میخندی؟ آقا من همیشه لبخند میزنم. نمیخندی؟ بہت کم. خیلی کم. بله. خب الان گل ناز فاطمه بفرمایید شما امروز چه بیان میکنی؟ سلام آقا. بفرمایید. آقا من میخواهم امروز در کلاس عظمت مادر چند جمله، فقط چند جمله بیان کنم. بله بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. اسمم گلناز فاطمه است و اسم پدرم رضا و اسم مادرم زهرا است. من الهی هستم، الان در مبارکپور زندگی میکنم. امروز میخواهم در کلاس عظمت مادر بیان کنم. ما نام دیگر صداقت، عشق و فداکاری است. مادر هستی عظیم است. بله هستی عظیم است یعنی ما عظیم. مادر هستی عظیم است. سایه او برای ما مثل سایه شجر خنک است و دست شفقتشون برای ما در آفتاب سوزان مثل درخت سایه خنک است، سایه دار است. من در دامان او احساس سرما نمی کنم. من دیدم که در این جهان مادران خودش را روی خارها برود اما همیشه فرزندانش را روی بستر گل می خوابند. هیچ کس در دنیا عاشق‌تر از او به دنیا نی آمده است. چون وقتی خداوند عشق خودم را به بندگانش را توصیف کرد گفت عشق خودش. بله آقا. عشق خودش. بله آقا. بله. وقتی خداوند عشق خودش به بندگانش را توصیف کرد گفت من بندگانش آقا من بندگانم را بیشتر از 70 مادر دوست دارم. مادر مثال عشق است. بهشت زیر پای مادر است. دعای مادر از موانع اجابت می‌گذرد. ابو بھول گئے ہم تو ابو علی سینا میگوید که من عشق مادری را آن وقت درک کردم که ما 3 تا سیر داشتیم و 4 نفر بودیم که داشتیم میخوردیم، ولی مادرم یک بار با عشق به ما نگاه کرد و گفت که من اشتها ندارم، گرسنه نیستم. این عشق است. این عشق مادر است. هیچ کس در این جهان، در این دنیا این کار انجام نمی دهد. شاعر فرمود سایه لطف خدای مادر، مانی عشق و وفای مادر. مادر کیست؟
مادر یعنی نقشے ایجاد ماست. مادر کیس؟ مادر یعنی بنیاد ماست. مادر کیس؟ مادر اولین معلم ماست. مادر کیس؟ مادر یعنی بدون دیدن درد ما میفهمد. مادر کیس؟ مادر یعنی بهترین مددگار، در هر کارها بهترین مددگار ماست. مادر کیست؟ مادر یعنی همیشه برای ما زیر لب دعاهای زیبا دارد. مادر کیست؟ مادر افتخار ماست. شاعر میگوید که مادران مرکز پرگار عشق است، مادران کاروان سالار عشق است. تمام شده آقا. احسن، خیلی عالی بود. دوستان متوجه شدی؟ بله بله آقا. دائما به همه شما دوستان میرسد؟ بله آقا. بله. سما فاطمه رضوی، شما مشغول هستی؟ سلام آقا. و علیکم السلام و رحمت الله. خوب هستی شما؟ خوبم، ممنون. شما خوب هستید؟ خوبم، ممنون. شما الان چی کار میکنید؟ آقا من الان پذیرایی میکنم. بابا چه پذیرایی میکنی؟ شام سرو میکنی؟ بله آقا. بابا تا خیلی کن بدیم. اینجا متوجه هستید دوستان؟ بله آقا. تو بنویسید. جالب اسپیلنگ کون بولے گا؟ جالب یعنی انٹرسٹنگ. جالب یعنی انٹرسٹنگ. بولے بھی فرمائے کون بتائے گا اسپیلنگ؟ انٹرسٹنگ. جالب یعنی کلاس درس ہفتہم کلاس جالب ماں، ہماری انٹرسٹنگ کلاس جالب. یہ آپ لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے. یہ درس کا جو متن ہے آپ ہی کے بارے میں لگ رہا ہے. یہ کلاس جالب ماں. بلے در کلاس ماں ہمیں جور آدم وجود دارد از چاق تا لاغر لاغر. بلے ہماری کلاس میں ہر طرح کے انسان موجود ہے، لمبے سے لمبا، موٹے سے موٹا، پتلے سے پتلا، موٹے سے موٹا، پتلے سے پتلا. بلے متوجہ تھی؟ ذکری نہیں ہے اس مطلب. بلے یعنی بیچ والے کہیں کے نہیں ہوتے. نہ کلاس جاری در کلاس ماں ہمیں جور آدمی وجود دارد از چاق تا لاغر لاغر. موٹے سے موٹا بھی ہے، پتلے سے پتلا بھی ہے، لمبے سے لمبا بھی ہے، چھوٹے سے پست، پہلے ہر طرح کا آدمی ہے. خند روح ہم در کلاس ماں بیشتر طلبہ خند روح ہستند. پہلے فرمائیں صائمے پہ فرمائیں در کلاس ماں بیشتر طلبہ خند روح ہستند. خند روح ہستند یعنی خند روح هستند و شوخی هم میکنند و این کار خوبی است. بله. جالب یعنی انٹرسٹنگ. ہمیں جور یعنی ہر طرح کے. آدم یعنی بولیے آدم. بغل دستی. ہاں میں کہوں گا جیسے کلاس والے بیٹھے ہیں یہ سب، اور میں نام نہیں لے رہا کسی کا، مطلب نام نہیں پتا مجھے. شما بھی فرمائیں تو میں کیا نا بغل دستی شما آپ کے برابر والا، آپ کی برابر والا. مطلب دستی دیا نا، بغل دستی کا مطلب سمجھ میں آیا یا نہیں؟ بغل دستی یعنی برابر والا، بغل والا. فرد یعنی بادشاہ. بے نظر من سما فاطمه به نظر من شما مشغول هستید. بله شما مثلا اینجا بعضی دوستان اینجا مثلا هستند ولی حرف نمیزنند. به نظر من مشغول هستند. به نظر من مشغول هستند یعنی میری رائے میری نظر میری نظر میں وہ مصروف ہے. به نظر من ولی اینطور نیست.
ولین تو نیست. خلاصے خلاصے خلاصے. ہاں ہم کہتے ہیں نا جب 10 ورڈ سمجھانے کے بعد پھر کہتے ہیں خلاصہ ان شو خلاصہ یہ ہوا کہ بر خاندے ہرچے ہرچه. ماں ہرچے داری مت پدر و مادر مان داری ما هرچه داریم داریم پدر و مادر از پدر و از مادرم داریم. ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ ماں باپ از کی پدر و کی مادر. طرف سے ہے می استاد می ایستد. بله دوستم خیلی باهت بله وقتی در کلاس میخواهد حرف بزند اول از جایش بلند میشود یعنی میایستد بله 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 بفرمائیں کل ناس فاطمے آپ نے میستد کا وہ جملہ بنایا لیکن اس میں بولا بلند می شود. یعنی بلند میشود یعنی میایستد بله شوخی میکند بله شوخی میکند بازی میکند شوخی میکند. بازی میکند. بله شوخی کی آپ نے بله شوخی کرتا ہوں بله بلند می شود یعنی بله شوخی کی. بلند می شود یعنی آپ نے شوخی کی. نہیں بلند میشود میستد کی جگہ میں نے بلند میشود کا یہ شوخی تھی کہ جملہ میں بتانا چاہ رہا تھا میستد کا بول رہا تھا میں بلند میشود یعنی از جایش بلند میشود یعنی از جایش لکھا نہیں ابھی شکار بھی کرتی خب اب اس سے ریکارڈنگ سے کوئی اسکرین شاٹ دیکھیں اشکالی نہ تھا من فکر می‌کردم که شما نوشتید دوستان ببخشید خیلی ببخشید دوستان خب دوستان ما در این درس درباره چه خواندیم درباره صفت متوجه هستید دوستان بله آقا. بلی آقا. دقت فرمائیں صفاتیں ہاں اس میں 2-3 نقطے بیان ہوں گے جو کہ آپ کو پتا ہے ان میں سے ایک نقطہ کیا ہے لباس دیکھیے ادھر دیکھیے من لباس کھائیے سفید تھا بھی پوشم درست ہے دوستان چرا سفید تھا. صفت موصوف میں صفت کبھی جمع نہیں آتی موصوف چاہے مفرد ہو تب تو مفرد آئے گی ہی صفت موصوف اگر جمع بھی ہو تب بھی صفت مفرد ہی آئے گی لباس کھائیے سفید ایک نقطہ اس میں یہ بتایا جائے گا اور سمجھ گئے بتا دیا اور ایک نقطہ یہ بتا جائے گا من سفید لباس بھی پوشم درست ہے چرا چون در صفت موصوف صفت بعد از موصوف می آید بله من لباس سفید ایک نقطہ یہ بتایا جائے گا اور ایک نقطہ یہ بتایا جائے گا کہ صفت تر میں کمپیئر ہوتا ہے میں کہوں ان آب سرد تر است درست ہے دوستان ان لباس ان آب سرد تر است نہ آپ سرد است ورنہ اگر سرد تر کرنا ہے تو کہنا پڑے گا ان آپ سرد تر از آن یہ 3 نقطے اس میں بتائے گئے ہیں یہ 3 نقطے اس میں بولیے دوستان بتائیے کلیئر تو نہیں لیکن اشارتاً صفت کی قسمیں بھی بیان کی گئی ہیں سما فاطمہ رضوی شبیہ زینب زہرا صائمہ شما مشکلیں تن نہتی داری آپ کی آواز تو چھوڑیے نہیں آ رہی ہے آپ کی ایمان زہرا نور معصومے بله آقا. دقت فرمائیں
اینجا دقت کنید صفت چند جوڑا صفت دیکھیے صفت موصوف نہیں ویسے صفت خالی صفت موصوف جب بنتا ہے جب دو کلمات کو ایک جگہ جوڑا جائے ترکیب دی جائے لیکن اگر صفت کو نہ جوڑا جائے نارملی صفت استعمال ہو وہ تین طرح کی ہوتی ہے صفت سادے صفت فرمائی یعنی صفت سادہ کو صفت مطلب بھی کہتے ہیں صفت تفضیلی جسے صفت برتر بھی کہتے ہیں اور ایک صفت برتر عالی جسے صفت عالی صفت ترین بھی کہتے ہیں صفت ترین بھی کہتے ہیں تفضیلی کو صفت برتر بھی کہتے ہیں صفت سادہ کو صفت مطلق بھی کہتے ہیں یاد ہے بول رہے بھلے آگا یاد ہے متوجہ استید اناوا تین خانوم بھلے تین خانوم قویت نہ قویت تین خانوم قویت دیکھا آپ نے صفت سادہ ہے قوی جو صفت ہے صفت سادہ ہے یعنی سمپل ہے کوئی کمپیئر نہیں ہے لیکن ان خانوم کویتر از آن خانوم است این خانوم قوی ترین قوی ترین فرد کلاس است یا طلبه کلاس است قوی ترین طلبه کلاس است چه کسی بله قوی ترین طلبه کلاس است دیکھیے یہ لیڈی کلاس کی طلاب کس میں سب سے قوی ہے تو سب سے کمپیئر ہے نہیں لیکن یہاں کا ان سے کمپیئر تھا جب دو کا کمپیئر دو لوگ کے درمیان کمپیئر ہوتا ہے تو تر آتا ہے جی اور ایک کا سب سے کمپیئر ہوتا ہے تو تری اور کسی سے کوئی کمپیئر نہیں ہوتا صفت سادے متوجہ شدید یا نہ دوستان بھلے دوستان ارشی حسین آفرین صحرا سلام خوب هستی شما فاطمه جعفری دوستان صاحب بطول شما خوب هستی صاحب بطول حتما مشکلیں بھلے بھی فرمائی سما فاطمه بفرمایید چی میفرمایید؟ سلام آقا. سلام خوب هستی شما؟ خوب ممنون شما خوب هستی؟ بله آقا من امروز میخواهم که آقا پارک کے بارے میں درباره پارک صحبت درباره پارک بله آقا بسم الله الرحمن الرحیم ببخشید آقا بس 2 منٹ بسم الله الرحمن الرحیم سلام آقا سلام دوستان و عزیزان اسمم سما فاطمه است اسم پدرم اتوار حسین و اسم مادرم فاطمه است من اهل هند هستم و در پیپرا متولد شدم در آنجا زندگی میکنم من طالبه هستم و طالبگی را خیلی دوست دارم من الان سر کلاس هستم و درباره پارک بیان میکنم من دیروز به پارک رفتم من دیدم پارک بسیار زیبا و سرسبز بود و هوا تازه بود من در پارک قدم زدم و درخت‌های بلندی در پارک دیدم پرنده ها روی شاخه ها نشسته بودند و آواز می‌خواندند و برگ‌ها در نسیم آرام حرکت می‌کردند بعضی درخت‌ها سایه خوبی داشتند من روی نیمکت نشستم و گل‌ها را تماشا کردم و بعضی‌ها روی نیمکت نشسته بودند و استراحت می‌کردند من دیدم که در پارک گل‌های زیبا و رنگارنگ زیاد بود
بوی گلها بسیار دلانگیز بود. نشستن در کنار گلها برایم آرامش بخش بود. من چند عکس از گلها گرفتم و بعد از آن من متوجه شدم که در پارک یک رستوران بزرگ هم بود. در رستوران غذاهای مختلف وجود داشت. در پارک حسی خوبی داشتم. من در پارک تابهای گوناگون دیدم و دیدم که کودکان به خوشحالی تاب بازی می‌کردند و همه با دیدن آنها خیلی خوشحال شدند. در پارک وسایل بازی زیاد بود. چمن سبز و تمیز بود. پارک جای خوبی برای تفریح و آرامش است. من از گذشت و گذر در پارک لذت بردم. من دوست دارم باز هم به این پارک بروم. بابا خیلی خوش بود، یعنی خیلی زیبا بود. بله آقا خیلی زیبا. هم زیبا و هم بزرگ. بله آقا هم زیبا و هم بزرگ. تمام شد آقا. احسن خیلی عالی. خب تعظیم فاطمه متوجه هستی شما؟ تعظیم فاطمه به صدای شما نمی رسد. خیلی خوب دقت بفرمایید دوستان. درس 17 صفت و نکته ها بگوییم نگوییم، وہی جو میں نے بتائی ہے کہیں یا نہ کہیں. لباس های سفید کہیں، لباس های سفید ہا نہ کہیں. مثلا سفید لباس ہا نہ کہیں، لباس سفید کہیں. اور چون چرا تو میں نے آپ کو کرائی دی. چون چرا ہے بغیر چون چرا کے میں نے آپ کو کل چون چرا بتا دی تھی. بلے آفرین زہرا شما اینجا هستید یا نه؟ گل ناز فاطمه ارشی حسین ایمان زہرا. بله. اچھا یہ بتائیں آپ لوگوں میں سے کل رات کی بات پہ اب تک ناراض کون ہے؟ میں جسے اپنا سمجھتا ہوں اگر وہ اس طریقے سے مجھ سے کوئی ناراض ہوتا ہے تو میرے ضرور چوٹ لگتی ہے. اور صبح سے میری انگلی دیکھے اتنی سوج گئی ہے، اب دکھانی پڑے گی. اب فریکچر ہوا ہے اس میں، دیکھا کتنی موٹی ہو گئی ہے سوج کے. ایک تو ایسی 5-5 روپے والی موم بتی ہے میری انگلی، اور ایسی ہو گئی. دیکھیں ابھی پوری بند بھی نہیں ہو رہی ہے. آپ میں سے ابھی بھی کوئی ناراض ہے؟ بہت تکلیف ہے. صبح ایکسرسائز کرتے ہوئے پیر میں کلہاڑی مار لی میں نے. تو ضرور تکلیف ہے. ذرا دیکھ لو بھیا، ابھی بھی راضی ہو جاؤ ورنہ رات میں درد بھی بڑھ سکتا ہے اس میں. میں فرمائے دیکھا ایسے اینجا دقت کنی دوستان. در صفات میں فرمائے دوستان آستان شیرین است. بله. بسکویت هم شیرین است. بله. شکر هم شیرین است. شکر هم شیرین است. بله. ترش بالا پایین. بالا پایین. کم. بله. نو کهنه. ارزان گران. این کفش نو است، این کفش کهنه است. این ماشین ارزان است، این ماشین گران است. این شلوار خشک است اما این شلوار خیس است. این شلوار خشک است بله. گل ناز فاطمه این شلوار چرا این شلوار خیس است؟ بله. سما فاطمه 33 فاطمه ایمان زهرا چرا این شلوار خیس است؟ بله. ادرار یعنی ابھی ادرار یعنی بله دیگه سوسو پیشاب کو کہتے. ادرار پیشاب کو کہتے. ادرار. بله. آقا ولی این شلوار نیست، این پیراهن است.
این پیراہنا بلے آقا. یہ کس طریقے کا ٹانگ رکھا ہے؟ خوب چرا این پیراہن قیصد بقد بله چون مادرم آن را شست. چون مادرم آن را پنبه یعنی روی، پنبه نرم است. این درخت کا تنا ہے. بله زیبر روشن. این اتاق روشن است، این اتاق تاریک است. در چتر و قیچی باز است. این در و چتر و قیچی بسته است. بله دیکھیے اور کچھ صفات جو ہم پہلے پڑھ چکے یہ ہیں. بلند کی اپوزٹ کوتا، بزرگ کی کوچی، کم کی بزیات، تمیز کثیب، لاغر چاک، گرم سر، جوان پیر. پہلی کتاب میں آیا تھا نہیں؟ نزدیک دور، نازک زخیم، نو قدیم، شلو خلوت، داخل قاری، سالم خراب، سیر گرسنے، گران قیمت. بله قشنگ زیباده. دوستان خط دوستم خیلی زیباست. نه فقط خط دوستم زیباست، صورت دوستم هم خیلی زیباست. نه فقط خط بله نه فقط خط من، صورت من هم زشت است. یہ آپ کے بارے میں، یہ میرے بارے میں. بله این کودک خوشحال است ولی این پسر ناراحت است. این کودک خوشحال است ولی این پسر ناراحت است. فقیر ثروتمند. ثروتمند کون دارد؟ فقیر کون دارد؟ بله ضعیف. دیکھیے کتنا کمزور ہے، اور یہ بھی کتنا کمزور ہے. اس سے چھوٹی سی بالٹی نہیں اٹھ رہی، لیکن اسے دیکھیے دو بالٹی اٹھا لی، اور یہ کتنا قوی ہے. بله قوی. شجاع. ترسو. میترسد. لبخند میزند. میخندد. پہلی بک والی لڑکی آ گئی. دیکھے اس سے کہتے ہیں رونا. خالی منہ بنانا کو رونا تھوڑی ہوتا. رونا تو وہ ہوتا ہے کہ ہر جگہ سے پانی نکلے، آنکھ سے بھی، ناک سے بھی، منہ سے بھی، سب جگہ سے پانی نکلے، تب لگتا ہے کہ گریے میکنند. بله دخترها اینطور گریه میکنند. این دختر اینطور گریه میکند که من میبینم میخندم. بله خیلی خوب دوستان، وقت تمام شد. حتما دوستان امروز چهارشنبه بود، پنجشنبه و جمعه که تعطیل است و شنبه هم که عید الاضحی است. پیش در خدمت همه شما دوستان به مناسبت عید قربان هدیه تبریک عرض میکنم و به مناسبت شهادت حضرت امام باقر علیہ السلام. امروز کے شہادت امام باقر علیہ السلام بود و پس فردا کے شہادت غریب کوفه حضرت مسلم علیہ السلام در خدمت شما دوستان تسلیت عرض میکنم و دعاگو هستم دوستان. در عرفه، وقتی عرفه، دعای عرفه میخوانید و اعمال انجام میدید، بنده را فراموش نکنید. حتما برای ما دعا کنید و من همیشه برای شما دعاگو هستم دوستان. بله وقت شما دوستان روز عید قربان بله کباب و این چیزا خوردید به یاد من هم باشید، چون من نمیتوانم گوشت بخورم. بله چون من در رژیم غذایی هستم و نمیتوانم بله غذا گوشت بخورم. لذا وقت شما دوستان کباب و
کوفته و این چیزا بخورید به یاد منم باشید انشالله. موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. شما هم همچنین عزیزان. خدا حافظ شما. بله خدا حافظ. خدا حافظ.